درود و به برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی خوش آمدید. امروز پنجشنبه 8 آگوست است و نخست عنوان چندی از گزارش‌های برنامه. وزارت کارهای داخلی سبب قتل‌های مدهش در کانیبادام را شرح داد و گفت که دو تای آنها انتقامگیری در داخل خانواده بوده است. پرونده جنایی باید همه طرح حل و فصل اخچه بیاورد بعد گزارش پیشنهاد کنید. در اوج دیگر یگان هنگامه زیادی نیست. کشتارهای مقرری است. اول جنگ با اوکراین، سپس اذیت و آزار مهاجران آسیای مرکزی و حالا نوبت به یوتیوب رسید. روسیه سرعت کار این شبکه را سست کرده است. این همه با خواست خدا است. اگر محکم کردن شاید چیزی دیگر را میکشایند. همان را تماشا خواهیم کرد. کشاورزان ازبکستان از ناچاری حاصل فراوان تربوز را دور می‌ریزند. میگویند بگذار بپوسد اما ارزان نمی‌فروشیم. شروع میکنیم از یک خبری مهم. وزیر عدلیه تاجیکستان گفت صحتی چندی از شهرهای شناخته زندانی خوب است، اگرچه به قول وی ممکن است آنها هنگام ادای جزا در زندان به بیماری گرفتار شوند. مظفر اشوریان در این باره روز 8 آگوست در شهر دوشنبه در یک نشست خبری سخن گفت. او با اشاره به گزارش‌ها درباره بیماری زبیدالله رازق، یک عضو پیشین ریاست حزب ممنوع نهضت اسلامی در تاجیکستان گفت. درباره رازقов زبیدالله گفتید که بیمار است، حالا نه، لیکن پیشتر به بیماری‌های التهاب شمالخوری توبت گرفته بود. حالا شکایت ندارد و ادای جزا را کرده شده است. روز پیشتر از این خویشاوندان زبیدالله رازق گفته بودند که این روحانی 80 ساله مبتلای بیماری دل است و یک هفته باز بیماریش شدت گرفته است. در تاجیکستان این زمان چندین خبرنگار و ادیب و زیایان دیگر در زندان نگه داشته می شوند و اثر چند وقت درباره بیماری ها گرفتار شدن آنها گزارش می رسد. طبق آمار رسمی فقط سال گذشته در زندان های کشور 53 نفر جان دادند و بیشتر از 450 نفر به بیماری های سیل و ویروس نارسایی مسئولیت بدن گرفتار بودند. در گوشه دیگری شهر دوشنبه وزارت کارهای داخلی پس از مدتی طولانی قتل‌های پیهم و ترسناک در ناحیه کانیبادام در ولایت سوخت را شرح داد. به قول عبدالرحمن علمشاهزاده معاون وزیر قتل 2 عائله در نتیجه مناقشه خانوادگی بوده است، نه چیزی دیگر. ولی معلوم نیست که چرا وزارت این جنایت به قول مقرری را تا کنون شرح نداد تا ترس مردم در کانیبادام کم شود. ارشاد سلیمانی و برات یوسفی گزارش می‌دهند. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان بار اول قتل‌های پرسر و صدای شهر کانیبادام ولایت سوخت را شرح داد. عبدالرحمن علمشاهزاده معاون اول وزیر کارهای داخلی تاجیکستان کشتار 5 خانواده در این شهر را قتل‌های مقرری نامید. او در پاسخ به سوال خبرنگاران گفت که اینجا هیچ هنگامه‌ای نبود و اکثریت در زمینه مناقشه خانوادگی صورت گرفته است. شماره 3-4 کشتاری که صادر شده است، کشتارها اصلا 3 حالتش آشکار کرده شده است. 2 عائله‌اش وابسته به 2 حالت کشتار وابسته به مناقشه‌های عائلوی است. کشتاری شریف‌ها و کشتاری عمروف‌ها. اینا در دایره عائله است. علاقه پرونده‌های جنایتی در مرحله به سود رفتن است. وابسته به حالت 2 کشتاری آخرانی که عائله احمدوف‌ها و عائله ابراهیموف‌ها، گروه فوری تفتیشاتی هم از جانب مقامات کارهای داخلی، وزارت کارهای داخلی و پروکراتوری گنرالی در اوجا کار کرده ایستادند. به خاطر سری تفتیشات حاضر ما پرا همه اخبارات را نمیگیم، به خاطری که پرونده جنایی باید همه طرح حل و فصل اخچه بیاورد بعد گزارش پیشنهاد کنید. در اوج دیگر یگان هنگامه زیادی نیست. کشتارهای مقرری است. از زمان نخستین واقعیت تا حال وزارت کارهای داخلی تاجیکستان درباره این قتل‌ها خبر یا شرح نشر نکرده است. ساکنان کانیبادام میگویند کشتارها به هم مانند بودند و آشکار نشدن قاتلان باعث واهمه در همه منطقه شد. در آخرهای ماه می و اول ایون نوارهای نشر شد که افراد سیاه‌پوش و شبه‌آور در کوچه ها می‌گردند و احتمالاً قربانی‌های نوبتی را می‌جویند. مردم با اشیاء خانگی مسلح شدند و شبها نوبتداری می‌کردند. آنها می‌گفتند مقامات تنهایشان گذاشتند، اما معاون وزیر این همه را تصدیق نمی‌کند. من نمیدونم برای چی. من شخصا به حیث معاون اول وزیر به جای حادثه رفتم و تمام اهل زیای شهر کانیبادام جمع کرده در 2
ҷамоат пурра вобаста ба ҳолатҳои куштор ман баромад кардам, тамоми маълумотҳоро додам, яъне мардум бохабар аст аз маълумот. منبع‌های رادیو آزادی از بازداشت شدن یک نفر خبر دادند و نام و ملیت آن را آشکار کردند، اما وزارت کارهای داخلی این معلومات را شرح نمی‌دهد. بازداشت را هفته گذشته رئیس شهر کانیبادام تصدیق کرد، ولی از نقل همه گونه جزئیات خودداری کرد. آوازه‌های از بیرون کشور آمدن قاتلان شبهه‌هایی را در بین اهالی و میان آورده است که مقامات از تاثیر منفی خبر به رابطه تاجیکستان با یکی از کشورهای همسایه‌اش نگرانند و این سببی مخفی داشتنی معلومات شده است. این حال به وضع روانی اهالی منطقه بهبودی یا سبکی نآورده است. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. سر می‌زنیم به روسیه. هزاران نفر از کاربران از این کشور شکایت دارند که دسترسی به یوتیوب در روسیه ناممکن شده است و آنها هم چیزی تماشا کردن نمی‌توانند. وبسایت داون دتکتور که قطعی کاری وبسایت‌ها را مشاهده و ثبت می‌کند خبر داد که شکایت‌ها اکثرا از مسکو، سنت پتربورگ و یکاترینبورگ می‌رسند. همکاران ما از دفتر میگرانت مدیا در رادیو آزادی نظر مهاجران را درباره احتمال تماما بسته شدن یوتیوب در سراسر روسیه پرسیدند. аввал 40% ва ҳоло бошад 70%. дар русия аз 1 август сурати кори ютуб ба таври қобили мулоҳиза суст карда шуд. тавре қаблан вакили думаи давлатӣ александр хинштейн изҳор дошт, ин қадами маҷбурӣ нисбат ба масъулони ютуб аст ки гӯё сиёсати зидди русияро пеш мебаранд. оё корбарон ҳангоми истифодаи ютуб мушкилотро эҳсос доранд ва дар ин шабака чиро тамошо мекунанд? در یوتیوب من اساساً ویدیوها را برای رشد شخصی خودم تماشا میکنم. همچنین فیلم های تصویری و خبرها را میبینم. خبرها مهمند چون که من به سیاست توجه دارم. هر چیز پیش آمد همان را تماشا میکنم. کینو و کوین میبینم. برای من نوارها درباره قصه های انسان های پسند است که توانستند از وضعیت مشکل بیرون آیند. من بیشتر از همه خبرها و رکلامه های گوناگون را تماشا میکنم. البته چیزهای بد هم زیاد وا میخورند. من کینو تماشا میکنم. من هر روز پخش های مستقیم را میبینم. همچنین نوارهای ورزشی را. ширкати Google ки соҳиби хадамоти видеои YouTube аст, бо сар задани ҷанг дар Украина дастрасӣ ба зерсохтори худ дар Русияро аз даст дод. Ростелеком изҳор дошт ки сустшавии кор ба фарсуда гардидани таҷҳизот вобаста аст. аммо таври Медуза маълум кард, кор YouTube қасдан аз тарафи Ростелеком суст карда мешавад. ин гуфтаҳоро вакили думаи давлатии Русия Александр Хинштейн низ тасдиқ мекунад. вай гуфт, ин ҳафта суръати боркунии видео дар платформа боз 70% коҳиш хоҳад ёфт. ин дар ҳолест ки истифода аз шабакаи YouTube ва дигар саҳифаҳои иҷтимоӣ дар Русия ҳанӯз пеш аз ин иқдом ба як нав дардисари муҳоҷирон табдил ёфта буд. аз ҷумла чанд моҳ ба ин тараф мақомоти интизомии Русия телефонҳои муҳоҷиронро тафтиш карда барои тамошои наворҳои марбут ба низоъ дар Украина, радиои озодӣ ва даргирӣ дар Ғаза онҳоро депорт карда ё иҷозати вуруд ба ин кишварро намедиҳанд. ҳоло ба қавли манобеъ мақомоти Русия мехоҳанд дар тирамоҳи соли ҷорӣ ютубро комилан бубанданд. муҳоҷирон мегӯянд, ин барои онҳо фоҷиаи бузург нахоҳад буд. من اساساً سوره های قرآن را گوش میکنم. راستش رو گویم یوتیوب عموماً برایم لازم نیست. اگر در روسیه یوتیوب را محدود کنند از گوگل و شبکه‌های دیگر اجتماعی استفاده خواهیم کرد. در صورت بستن یوتیوب اینستاگرام و تلگرام هست. بگذار محدود کنند. این همه با خواست خدا است. اگر محکم کردن شاید چیزی دیگر را میکشایند. همان را تماشا خواهیم کرد. дар Русия 2 сол қабл шабакаҳои Instagram, Facebook, WhatsApp ва Twitter масдуд шуда буданд. бо вуҷуди ин, корбарон то ҳол бо истифода аз қулфшиканҳо ин шабакаҳоро истифода мекунанд. برمیگردیم به تاجیکستان. در کلاب دیگر باره به تعمیر میدان نشانی دولتی آغاز کردند که فقط 5 سال پیش بنیاد شده بود. با گذشت مدت کوتاه این میدان و نشان که ظاهرا با شتاب ساختند به شکستن شروع کردند و حالا مقامات میگویند که دیگر باره پول دولت را خرج میکنند و نشان و رمزی تاجیکستان در مرکز کلاب را حشمت میبخشند. گزارش همکار ما محمود جان رحمتزاده در همین باره است. این شکست و ریخت در میدان نشان دولتی در شهر کلاب است. سفولک های کنده و شکسته و هر طرف پریشان.
تا به این حال رسیدن در زمان بازسازی باغ فرهنگی تعمیر دیده است. خبرنگاران در شهرداری سبب پرسیدند. خیلی وضعیت است از ما گروهی کاری کردیم با آقای سلمان حمیدیون سرپرست همین سوها هست. سلیت خراجاتی را پیشنهاد کرده روزهای نزدیک علاقه از نفسوزیش آغاز می‌بود. رادیوی آزادی 2 سال پیش از ولنگاری میدان نشان در کلوب گزارش داده بود. خود شهردار هم اقرار شد که بعد آن گزارش آنها میدانها را تعمیر کردند. این مسئله را بررسی می‌کنیم قید کرده. همین از گفتیم که از آغاز همین نشست مطبوعاتی که همکاری کردن همین است. ما باید نوبت می‌گیریم نسبت کوربری کورگزاری می‌گیریم. میدان نشان و پرچم در شهر کلوب سال 2016 بنیاد شده بود. بلندی ملی پرچم دولتی 50 متر را تشکیل می‌کند. همان سال با اشتراک پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان میدان پرچم و نشان باز شد. در پشت من نشان جمهوری تاجیکستان در شهر کلوب قامت افراخته است. 5 منبعی طرف مشاهده می شود که میدان این مکان تعمیر طلب شده است. شهردار کلوب گفت که آنها روزهای نزدیک این مکان را تعمیر خواهند کرد. اما دقیقاً معلوم نیست تعمیر این مکان کی آغاز خواهد شد. پرچم در پهلوی بینای شهرداری کلوب جایگیر است. نشانی دولتی تاجیکستان در محله باغ فرهنگ و فراغتی شهر کلوب 100 متر دورتر از محله پرچم و بینای شهرداری. هر دو بارهاست تعمیر می شوند و خیلی خود ولنگار. محمود جان احمدزاده، آزادی، کلوب. کشاورزان ازبکستان که امسال تربوز زیاد کشت کردند ضرر اقتصادی زیاد می‌بینند. در شبکه‌های اجتماعی ویدیوهای زیاد چرخ می‌زند که تربوز پروران از ناچاری حاصل زراعت شیرین خود را دور می‌اندازند. کاربران شهر می‌نویسند مگر به جای دور انداختن به مردم محله‌شان تقسیم کنند بهتر نیست؟ شادمان یتیم گزارش می‌دهد. در این ویدیو مؤلفش میگوید کشاورزان تربوزهای زیادی را که خریدار ندارند در جای‌ها و مکان‌های بی‌آدم برده می‌ریزند. در ویدیوی دیگر مؤلف و همراهش شوخی‌آمیز از تربوز تابوت ساخته و نوشتند که این کشاورز به سبب به فروش نرفتن تربوزهایش سکته دل شده فوتیده است. وزارت کشاورزی ازبکستان چند پیش این مسئله را شرح داده گفت که امسال در کشور 203,000 گکتار تربوز کشت کردند و هوای مساعد حاصل آن را زیاد کرده است. از این رو به قول وزارت حاصل فراوان به قیمت‌ها اثر گذاشته است. هرچند صادرات این نوع پالزی شیرین را به خارج از ازبکستان منع نکردند ولی قیمت آن در روسیه و اروپا پایین رفته است و برای کشاورزان صادرات هم فایده نمی آورد. در تاجیکستان هم پیشتر عین وضع بود و کشاورزان شکایت داشتند که حاصل زیادی هم گرفته باشند ولی قیمت ها پایین است و خریدار زیادی به سراغ آنها نمی آیند. و خبری که تازه به دست ما رسید، ایران احتمال تصمیم خود را درباره حمله گسترده به اسرائیل در جواب به کشته شدن رهبر سیاسی گروه حماس بازنگری کند. اسماعیل هنیه روز 31 ایول در تهران کشته شد. مقامات جمهوری اسلامی در این کار اسرائیل را گناهکار کردند ولی تل آویو مسئولیت را رسما نپذیرفته است. رسانه پالیتیکا روز 8 آگوست با استناد به مقامات آمریکایی نوشت واشنگتن برای راضی کردن تهران به بازبینی تصمیم حمله به اسرائیل هم پیمانهای خود را از خاورمیانه جلب کرده است. و گفته منبع‌های رسانه آمریکا به ایران هشدار داده است که حمله گسترده به اسرائیل تنها باعث به تشنج اوضاع و زد و خوردهای مستقیم میان دو کشور خواهد شد. 15 دقیقه اخبار آزادی به پایان رسید. سپاسگزاریم که تا این لحظه ما را همراهی کردید. برای خواندن خبر و دیدن گزارش‌های ویدیویی بیشتر سر بزنید به وبسایت azadi.org و صفحه‌های ما در فیسبوک، اینستاگرام و ایکس و تیک تاک و نکلاسنیکی. اگر شما هم خبری دارید می‌خواهید دیگران بدانند به ما بفرستید، تحقیق می‌کنیم درست بود نشر می‌شود. تا دیدار در برنامه‌های دیگر.